نوشتی رضای پهلوی بچه مولوی. آقای محترم، ادبیات ایران ارزش داره. کی گفته رضا پهلوی بچه مولویه؟ کی گفته نیستش؟ کی میگه؟ شما میگی نیستش؟ نه، من میگم نیستش که به ادبیات ایران نباید توهین بشه. 400,000 سال تاریخ داره ادبیات ایران. معنی حرفو نمیفهمی؟ تا یکی بیشتر میفهمم. کجا؟ نباید بنویسی. بچه مولوی مگه نیستش؟ بچه مولوی کی گفته؟ من میگم تو خیابون بیا مولوی به دنیا اومده، بچه همونجا هم هست. تو نمیخوای بفهمی؟ خب نمیفهمی. اونی که نمیفهمه تویی. خب آره من نمیفهمم. تو که میفهمی چرا همچی غلطی میکنی؟ غلطو میکنی. برو متی که گفت برو گم شو. خودت گم شو. بی شخصیت بی شخصیتی. تو بی شخصیتی که اومدی همه ایراد میگیری. تو خودت صرف تا پای ایرادی. هیچ هم ایراد نیستیم. تو ایرادی. آخر آقا ادبیات ایران حق ندادید. این بچه مولویه. مولوی بزرگترین شاعر ایرانه. کرخر چرا نمیفهمی؟ احمق چرا نمیفهمی؟ بچه مولوی تو خیابون مولوی به دنیا اومده. همینطور باباشم تو سنگلش به دنیا اومده. احمق تویی که احمقی. تو اومدی منو عصبانی